سلام به همه. قراره توی این ویدیو بریم بازدید عمارت 40 ستون. 40 ستون یا بهشت نقاشی‌های دیواری. میخوایم بدونیم که چرا بهش میگن 40 ستون و چرا اسم شاه عباس توی همه این عمارت‌های اصفهان میاد. همراه ما باشید. سلام به همه واک‌ماشینی‌های عزیز. امروز با هم دیگه میخوایم بریم عمارت 40 ستون رو ببینیم که یکی دیگه از عمارت‌های قدیمی اصفهانه. حالا بعداً بیشتر راجبش توضیح میدیم. اینجایی هم که الان هستم توی چهارباغ عباسیه و من قبلا توی شبم ویدیو از اینجا براتون گذاشتم، اما حالا روز اینجا رو اومدیم ببینیم و میخوام حتی روز اینجا رو بهتون نشون بدم. خیلی قشنگه. یه نمای خیلی کوچیک از اینجا براتون میذارم. بیایم ما هم بریم عمارت 40 ستون رو ببینیم. یکی از قشنگترین عمارت‌های اصفهانه. دنبالم بیاین. خب اینم از ورودی باغ یا کاخ 40 ستون. در مورد شاه عباس بگم، به خاطر اینکه تمام بناهایی که ما قراره به شما داخل این ویدیوها نشون بدیم توی زمان شاه عباس اول ساخته شده. توی دوران صفویه توی ایران شاه عباس اول اصفهان رو پایتخت ایران میکنه. برای همین خیلی به فکر پیشرفت و ساخت بناهای متفاوت توی اصفهان میفته. از جمله بناهایی که ما بهتون نشون دادیم مثل میدان نقش جهان یا کاخ 40 ستون که امروز قراره بهتون نشون بدیم. بناهای دیگه‌ای که شاه عباس ساخته مثل 33 پل خواجو، کاخ عالیقاپو، همین 40 ستون، میدان نقش جهان، کاخ 8 بهشت و آخرین مورد مسجد شیخ لطف‌الله است. مواردی که شاید بعداً بیشتر راجعش براتون توضیح بدیم. دنبالمون بیاین. خب اینم از ورودی تالار اصلی 40 ستون. این تالار اصلی 20 تا ستون چوبی داره به طول 14 متر. تمامی این نقاشی‌هایی که اون بالا می‌بینین از رنگ‌های طبیعی استفاده شده. تمامی پنجره‌های روبرو که دیدین همه از چوب ساخته شده و تماماً مال دوران شاه عباسه. این تالاری هم که می‌بینین، بذارین یکم بریم نزدیکتر. اینو بهش میگن تالار آینه که آینه کاری‌های خیلی ظریفی توی این سقف انجام شده. در واقع اینجا برای پذیرایی مهمونای شاه عباس استفاده می شده. سفیرایی که از خارج کشور میمدن و مهمونی‌های خیلی بزرگ. الان میخوایم بریم بقیه تالارا رو ببینیم. با ما همراه باشید. این از تالار اول. تمامی این نقاشی‌ها که گفتیم با رنگ‌های طبیعی انجام شده مال بیشتر از 400 سال قبله و تمامی این نقاشی‌ها که می‌بینی نشون دهنده مراسمات، جشن‌ها، دور هم جمع شدن همه اینا رو داره توی این نقاشی‌ها نشون میده که البته خیلی دیگه به خاطر سالهای زیادی که گذشته از بین رفته و در حال خراب شدنه. البته دارن ترمیمش میکنن و یه فکرایی برای مرمت این آثار هم شده. در مورد این درهایی که میبینین، این در یکی از درهاییه که مال خود عمارت 40 ستون نیست و در مورد این در گفته شده که یکی از شاهکارهای دوره صفوی است و احتمالاً مال اقامتگاه شیخ صفی‌الدین اردبیلی بوده که به اینجا انتقال داده شده. توی ساخت این در از فلزاتی مثل سرب، برنج و استخوان هم استفاده شده.
این در چوبی هم که میبینین پر از نقشای اسلیمیه. یه مقداری هم آیه قرآن داخل این هست. این رو هم از اقامتگاه شیخ صفی‌الدین اردبیلی انتقال دادن به اینجا و مال این کاخ نبوده. الان بریم وارد تالار دوم بشیم. این تالار دوم، اون چیزی که من متوجه شدم، نقاشی‌ها خیلی رنگ‌های شادتر و رنگ‌های شلوغ‌تری توی این نقاشی ازش استفاده شده. ببینین همچنان هم نقاشی این دیواران نشون دهنده مراسم‌ها، جشن‌ها، دور همی‌ها، همه اینا رو به ما نشون میده. این سازه کاشی هم مربوط به همون دورانه و چقدر زیبا درست شده. این نقاشی این بالا هم در واقع یه مراسم رقص رو مثل اینکه نشون میده که مربوط به برپایی جشن هاست. الان میریم وارد تالار اصلی بشیم. این تالار اصلی عمارت 40 ستونه و اینجاست که متوجه میشیم چرا به این عمارت میگن بهشت نقاشی دیواری. انقدر این عمارت قشنگ و زیباه. امیدوارم که بتونید بیاین و از نزدیک این عمارت رو ببینید. هر کدوم از این نقاشی‌هایی که روی این دیوارا می‌بینید، همه اینها یه داستان خیلی قشنگی پشتش داره و اینکه تمامی این نقاشی از رنگ‌های طبیعی که از گل‌ها و گیاهان گرفته می‌شده درست شده و همچنین طلا هم توی این نقاشی‌ها به کار رفته. معماری این عمارت یه تلفیقی از معماری چینی، ایرانی و فرانسویه. بریم که نقاشی‌ها رو با جزئیات بیشتر ببینیم. این تصویری که داریم می‌بینید جنگ بین شاه عباس اول و خان ازبک بوده که با جزئیات داره اون جنگ رو به ما نشون میده که درگیری توی یه صحرایی بوده، توی دشت بوده و مثل اینکه داخل خود ایران هم بوده. این نقاشی هم که میبینین یه دوره همی خانوما رو توی طبیعت داره نشون میده. همچنان توی همه تالارها تصویرایی که میبینیم دوره همی ها رو داره نشون میده. این نقاشی دوم هم که میبینین تصویر جنگ بین نادرشاه و محمدشاه گورکانی پادشاه هند بوده. توی یه شهری نزدیک دهلی این جنگ انجام شده، یعنی اتفاق افتاده و همونطور که داخل نقاشی میبینین چون همچنان هم هندی ها به فیل ها خیلی علاقه دارن، همچنان هم فیل ها توی این نقاشی هستن. این مجلس هم مجلس پذیرایی شاه عباس دوم از ندر محمد خان فرمانروای ترکستان بوده که اومده ایران و از شاه عباس دوم خواسته که کمکش بکنه که پادشاهی رو که از دست داده دوباره برگردونه. این حفره هایی هم که میبینید داخل دیوارها، داخل این حفره ها آتیش روشن میکردن. برای گرم کردن فضا اکثرا ازش استفاده میشده.
این عکس و این تصویر هم دوباره پذیرایی شاه عباس اول از ولی محمد خان فرمانروای دیگه ترکستانه که دوباره اومده اونجا پیش شاه عباس که بخواد کمکش بکنه که بتونه سلطنت از دست رفتنشو دوباره برگردونه. این مربوط به پس نقاشی قبل نیست، در واقع یه دوره از نقاشی قبل عقب‌تره. این تصویری هم که می‌بینید جنگ چالدوران بین شاه اسماعیل اول و سلطان سلیم فرمانروای عثمانیه و چون شاه اسماعیل اجازه نداده بوده از سلاح گرم استفاده بشه، ایرانی‌ها شکست می‌خورن داخل این جنگ. این هم مجلس پذیرایی شاه طهماسب اول از همایون پادشاه هنده که برای پناهندگی وارد ایران شده بوده. الان بریم که از عمارت بریم بیرون و ما یه فضای بیرونی عمارت رو که در واقع باغ 40 ستونه که یه باغ هستش و وسط این عمارت کاخ قرار گرفته، ما بریم باغ 40 ستون رو هم بهتون نشون بدیم. این عمارت در واقع یه ورودی داره به طبقه بالا که اتاقها و تالارهای دیگه‌ای هست، ولی به خاطر اینکه خیلی دیگه در واقع فرسوده شده و قابل استفاده نیست، ورود به تالارهای بالایی رو بستن و اجازه ورود کلاً به کسی نمیدن برای تالارهای بالا. بریم که محیط باغ بیرون رو هم ببینیم. البته بعداً اگر خواستین بیاین و عمارت 40 ستون رو ببینین، این برنامه‌های اسکن رو هم برای موبایل گذاشتن که بتونین راهنمای صوتی رو هم همراه خودتون توی این عمارت داشته باشین. یه چیز جالب بهتون نشون بدم. 4 گوشه این حوضی که میبینین از این سنگسازه ها داره که دقیقاً مال ساخت همون دوره است. توی این سنگسازه ها مشعل قرار می گرفته که 4 گوش حوض رو باهاش روشن می کردن برای جشن و مراسم ها. خب چرا به این عمارت میگن عمارت 40 ستون؟ این عمارت 20 تا ستون داره که دقیقاً 20 تا، یعنی نه یه دونه کم و نه یه دونه زیاد. 18 تا اینجا داره، 2 تا ورودی عمارت داره. وقتی که توی زمانی که آفتابه و خورشید پشت عمارت قرار میگیره، عکس این 20 تا ستون داخل این حوض میفته و انعکاس اون 20 تا باعث شده که به این عمارت بگن عمارت 40 ستون.
اینم کاخ 40 ستون یا عمارت 40 ستون که در واقع شاه عباس از این عمارت، از این کاخ و از باغ اطرافش برای مهمونای خارجیش استفاده میکرده و یه سری مهمونی‌های خیلی خاص توی این باغ میگرفته، خیلی خاص. برای همین این باغ خیلی باشکوهه، هم باغ 40 ستونه و هم عمارت 40 ستون. مرسی که